قصه بازرگان که طوطی محبوس او را پیغام داد به طوطیان هندوستان هنگام رفتن به تجارت. بود بازرگان و او را طوطی، در قفس محبوس زیبا طوطی. چون که بازرگان سفر را ساز کرد، سوی هندوستان شدن آغاز کرد. هر غلام و هر کنیزک را ز جود، گفت بهر تو چارم گوی زود. هر یکی از وی مرادی خواست کرد، جمله را وعده بداد آن نیکمرد. گفت طوطی را چه خواهی ارمغان، کارمت از خطه هندوستان. گفت آن طوطی که آنجا طوطیان، چون ببینی کن ز حال من بیان. کان فلان طوطی که مشتاق شماست، از قضای آسمان در حبس ماست. بر شما کرد او سلام و داد خواست، و از شما چاره ره و ارشاد خواست. گفت می شاید که من در اشتیاق، جان دهم اینجا بمیرم در فراق. این روا باشد که من در بند سخت، گه شما بر سبزگاهی بر درخت. این چنین باشد وفای دوستان، من در این حبس و شما در بوستان. یاد آرید ای مهان زین مرغ زار، یک صبوحی در میان مرغزار. یاد یاران یار را میمون بود، خاصه کان لیلی و این مجنون بود. ای حریفان بت موزون خود، من قدح ها می خورم پرخون خود. یک قدح می نوش کن بر یاد من، گر همی خواهی که بدهی داد من. یا به یاد این ستاده خاک بیز، چون که خوردی جرعه‌ای بر خاک ریز. ای عجب آن عهد و آن سوگند کو، وعده های آن لب چون قند کو. گر فراق بنده از بد بندگیست، چون تو با بد کنی پس فرق چیست؟ ای بدی که تو کنی در خشم و جنگ، با طربتر از سماع و بانگ چنگ. ای جفای تو ز دولت خوبتر، و انتقام تو ز جان محبوبتر. نار تو این است نورت چون بود، ماتمین تا خود که صورت چون بود. از حلاوت ها که دارد جور تو، و از لطافت کس نیابد غور تو. نالم و ترسم که او باور کند، و از کرم آن جور را کمتر کند. عاشقم بر قهر و بر لطفش به جد، بوالعجب من عاشق این هر دو ضد. والله هر زین خار در بستان شوم، همچو بلبل زین سبب نالان شوم. این عجب بلبل که بگشاید دهان، تا خورد او خار را با گلستان. این چه بلبل این نهنگ آتشیست، جمله ناخوشها ز عشق او را خوشیست. عاشق کل است و خود کل است او، عاشق خویش است و عشق خویش جو. صفت طیور عقول الهی. قصه یک طوطی جان زینسان بود، کو کسی کو محرم مرغان بود. کو یکی مرغی ضعیفی بیگناه، و اندرون او سلیمان با سپاه. چون بنالد زار بی شکر و گله، افتدن در 7 گردون قلقله. هر دمش 100 نامه 100 پیک از خدا، یا ربی زو 60 لبیک از خدا. زلت او به ز طاعت نزد حق، پیش کفرش جمله ایمانها خلق. هر دمی او را یکی معراج خاص،
بر سر تاجش نهد 100 تاج خاک. صورتش بر خاک و جان بر لامکان، لامکانی فوق وهم سالکان. لامکانی نه که در فهم آیدت، هر دمی در وی خیالی زایدت. بل مکان و لامکان در حکم او، همچو در حکم بهشتی 4 جو. شرح این کوته کن و رخ بین بتاب، دم مزن والله اعلم بالصواب. باز می‌گردیم ما ای دوستان سوی مرغ و تاجر و هندوستان. مرد بازرگان پذیرفت این پیام، کو رساند سوی جنس از وی سلام. دیدن خواجه طوطیان هندوستان را در دشت و پیام رسانیدن از آن طوطی. چون که تا اقصای هندوستان رسید، در بیابان طوطی چندی بدید. مرکب ثانی پس آواز داد، آن سلام و آن امانت باز داد. طوطی زان طوطیان لرزید بس، اوفتاد و مرد و بگسستش نفس. شد پشیمان خواجه از گفت خبر، گفت رفتم در هلاک جانور. این مگر خویش است با آن طوطیک، این مگر 2 جسم بود و روح یک. این چرا کردم چرا دادم پیام، سوختم بیچاره را زین گفت خام. این زبان چون سنگ و هم آهنوش است، وانچه بجهد از زبان چون آتش است. سنگ و آهن را مزن بر هم گزاف، گه ز روی نقل و گاه از روی لاف. زانکه تاریک است و هر سو پنبه‌زار، در میان پنبه چون باشد شرار. ظالمان قومی که چشمان دوختند، زان سخنها عالمی را سوختند. عالمی را یک سخن ویران کند، روبهان مرده را شیران کند. جانها در اصل خود ایسادمند، یک زمان زخمند و گاهی مرهمند. گر حجاب از جانها برخاستی، گفت هر جانی مسیحا ساستی. گر سخن خواهی که گویی چون شکر، صبر کن از حرص و این حلوا مخور. صبر باشد مشت‌های زیرکان، هست حلوا آرزوی کودکان. هر که صبر آورد گردون بر رود، هر که حلوا خورد واپس‌تر رود. باز گفتن بازرگان با طوطی، آنچه دید از طوطیان هندوستان. کرد بازرگان تجارت را تمام، باز آمد سوی منزل دوستکام. هر غلامی را بیاور در مغان، هر کنیزک را ببخشیدو نشان. گفت طوطی ارمغان بنده کو، آنچه دیدی وانچه گفتی بازگو. گفت نی من خود پشیمانم از آن، دست خودخوایان و انگشتان گزان. من چرا پیغام خامی از گزاف، بردم از بیدان شیر و از نشاف. گفت ای خواجه پشیمانی ز چیست، چیست آن که این خشم و غم را مقتضی؟ گفتم آن شکایت های تو، با گروهی طوطیان همتای تو. آن یکی طوطی ز دردت بوی برد، زهرش بدرید و لرزید و بمرد. من پشیمان گشتم این گفتن چه بود، لیک چون گفتم پشیمانی چه سود. نکته ای کان جست ناگه از زبان، همچو تیری دان که جستان از کمان. وا نگردد از رهان تیر ای پسر، بند باید کرد سیلی را ز سر. چون گذشت از سر جهانی را گرفت، گر جهان ویران کند نبود شگفت. فعل را در غیب اثرها زادنیست، وان موالیدش به حکم خلق نیست. بی شریکی جمله مخلوق خداست، آن موالید در چه نسبتشان به ماست.
زید پرانید تیری سوی عمرو را بگرفت تیرش همچو نمر. مدت سالی همی زایید دردها را آفریند حق نمرد. زید رامی آن دمر مرد از وجل، دردها می زاید آنجا تا اجل. زان موالید وجع چون مرد او، زید را ز اول سبب قتال بود. آن وجعها را بدو منسوب دار، گرچه هست آن جمله صنع کردگار. همچنین کشت و دم و دام و جماع، آن موالید است حق را مستطاع. اولیا را هست قدرت از اله، تیر جسته باز آرندش ز راه. بسته درهای موالید از سبب، چون پشیمان شد ولی زان دست رب. گفته ناگفته کند از فتح باب، تا از آن نه سیخ سوزد نه کباب. از همه دلها که آن نکته شنید، آن سخن را کرد محو و ناپدید. گرت برهان باید و حجت نهاد، باز خوان من آیت او ننسها. آیت انسوکم ذکری بخوان، قدرت نسیان نهادنشان بدان. چون به تذکیر و به نسیان قادرند، بر همه دلهای خلقان قاهرند. چون به نسیان بست او راه نظر، کار نتوان کرد ور باشد هنر. خلتمو سخریة اهل السمو، از نبی خوانید تا انسوکمو. صاحب ده پادشاه جسم هاست، صاحب دل شاه دلهای شماست. فرع دید آمد عمل بی هیچ شک، پس نباشد مردم لا مردمک. من تمام این نیارم گفت از آن، من می آید ز صاحب مرکزان. چون فراموشی خلق و یادشان، با وی است و او رسد فریادشان. 100,000 نیک و بد را آن بهی، می کند هر شب ز دلهاشان تهی. روز دلها را از آن پر می کند، آن صدفها را پر از در می کند. آن همه اندیشه پیشانها، می شناسد از هدایت جانها. پیشه و فرهنگ تو آید به تو، تا در اسباب بگشاید به تو. پیشه زرگر به آهنگر نشد، خوی این خوش خو به آن منکر نشد. پیشه ها و خلق ها همچون جهیز، سوی خصم آیند روز رستخیز. پیشه ها و خلق ها از بعد خواب، واپس آید هم به خصم خود شتاب. پیشه ها و اندیشه ها در وقت صبح، هم بدانجا شد که بود آن حسن و قبح. چون کبوترهای پیک از شهرها، سوی شهر خویش آرد بهرها.